این داستان یک گل است، اما همچنین داستان هر فردی است که با مشکلات روبرو شده و انتخاب کرده است تا از آنها رشد کند. رشد همیشه در مورد شرایط ایدئال نیست. گاهی اوقات درباره بهره‌گیری از چیزی که دارید است. این درباره انعطاف پذیری است، درباره پایداری است و درباره تصمیم به گل بخوردن بدون توجه به جایی که کاشته شده اید. پس به طور خلاصه این داستان درباره پیروزی بر مشکلات است، نه با آرزو کردن برای شرایط بهتر، بلکه با بهره‌گیری از آنچه در دسترس است. داستان گل به ما آموزش می‌دهد که رشد حتی در سخت‌ترین شرایط هم ممکن است. این داستان درباره انعطاف پذیری، پایداری و در نهایت درباره تحول است. به خاطر داشته باشید، مانند گل، شما هم توانایی تغییر دادن خود را دارید، رشد کردن از چالش‌هایتان و گل بخوردن در جایی که کمتر انتظار می‌رود. هر مبارزه فرصتی برای رشد است و هر چالش سنگ میلهایی برای تبدیل شدن به بهترین نسخه خودتان است. پس ادامه دهید، رشد کنید، گل بخورید و اجازه دهید انعطاف پذیری شما چراغ امید در مناظر بی‌زر زندگی باشد.